حالا شوری هستم از کاتالا. توی این ویدیو آموزشی قراره یاد بگیرید که چطور در نرم افزار افترافکت یک جلوه طبیعی برای عمق میدان وضوح و یا دپ فیلد ایجاد کنید. همینطور که میدونید فوکوس و فولو کردن یک فیلم یک جذابیت خاصی میده به کارتون. خب خیلی بهتره که شما موقع ضبط این کار رو انجام بدید و یا به عنوان تدوینگر فوتیجی در اختیار شما قرار گرفته شده که نداره یک همچین جلوه‌ای رو و خیلی قشنگه که این کار رو خودتون هم انجام بدید و با استفاده از نرم افزار افترافکت میتونید این جلوه رو خیلی طبیعی و زیبا اجرا بکنید. پس تا پایان این ویدیو همراه من باشید. از فیلم اصلی یک کامپ جدید ایجاد میکنم. از افکت لنز بلر استفاده میکنیم و اون رو روی فیلم اصلی درگ میکنم. مرحله بعدی یک سالید ایجاد میکنم. نام اون رو تغییر میدم به دپ. از افکت رمپ استفاده میکنم و اون رو روی سالیدم میندازم. به افکت لنز بلر میام و در قسمت بلر مپ لایر دپ رو انتخاب میکنم که سالید من بود. لایه اون رو خاموش میکنم و یک پریکامپوز میسازم. روش راست کلیک میکنم، پریکامپوز و یا کلیدهای کنترل شیفت سی. به این دلیل از گرادینت رمپ استفاده کردیم که نقاط سفید و مشکی اون رو به عنوان فوکوس و فولو تنظیم کنیم و از تونهای خاکستریش برای قرار دادن نقطه فوکوس استفاده میکنیم و از نواحی سفید میتونیم به عنوان نقاط فولو یا برای نواحی که نزدیک به دوربین هستن و یا دور به دوربین هستن استفاده کنیم. باید دقت کنیم تصویری رو که برای این کار انتخاب میکنیم ذاتاً دارای بعد باشه وگرنه این جلوه روی سطح تخت و فلت خیلی جالب نمیشه. سالید من نواحی بالاش مشکیه و پایین سفیده. یعنی اینکه نواحی پایین فولوه و نواحی بالا فوکوسه. خب ما میتونیم این حالت رو تغییر بدیم و جابجا کنیم نقاط رو. هر جایی که مشکی هست فوکوسه و هر جایی که سفیده فولوه. شما میتونید با استفاده از بلر فوکال دیستنس این مقدار رو کم یا زیاد بکنید شدتش رو و با استفاده از پارامتر گین هم میتونم شدت این بلر رو کم یا بیشتر کنم. و حالا افکت رو فعال و غیر فعال میکنم که نتیجه رو بهتر ببینید. الان غیر فعال هست و چهره خانم کاملا فوکوسه. حالا که فعال میکنم میبینید که فولوه و چهره آقاه فوکوسه. و افکت لنز بلر توی افترافکت بسیار عالیه چون یک جلوه طبیعی برای عمق میدان وضوح و دپ فیلد رو برامون به راحتی ایجاد میکنه. و اما اگر حرکت داشت فیلمتون خواستید از یک نقطه‌ای به نقطه دیگه جابجا شید و نقاط فوکوس و فولو رو تغییر بدید، میتونید با روشن کردن استاپ واچ بلر فوکال دیستنس این مقدار رو تغییر بدید. که هر چقدر مقدار رو بیشتر میکنید میتونید نواحی سیاه و سفید رو جابجا کنید. در ابتدا خب میگید که مقدارش 0 باشه و یا بعد از چند فرم یا چند ثانیه مقدار رو بیشتر میکنید. و تمام. مرسی که تا پایان ویدیو همراه من اومدید. امیدوارم یه مقدار صمیمی. خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید، نظرتون رو بگید، برای دوستانتون هم ارسال کنید. تا آموزش‌های بعدی فعلا